تا به این دم در جمهوری قزاقستان فعالیت داشتید. یعنی آسیای مرکزی برای شما بیگانه نیست. اندیشه شما همچون نفری که هم در قزاقستان کار کردید هم در تاجیکستان. فرقیت بین عرف و عادت مردم قزاق از مردم تاجیک به نظر شما در چی بود؟ من 3 سال در قزاقستان به حیث معاون سفیر کار و فعالیت کردم. برای من خیلی شوق‌آور است عرف و عادت‌های مردم یگان ملت را با ملت دیگر مقایسه کردن. و یکمین چیزی که در فرهنگ مردم قزاق مشاهده می شود، یعنی دقت آدم را به خود جلب می کند، طرز زندگی بادیه‌نشینانه آنها می باشد. این عنعنه تا حال در ایشان رایج است. مردم قزاق چنین می شمارند که زمینداری این کار نیست. انسان نباید زمین را شودگار کند. به فکر آنها انسان به چارواداری باید مشغول شود. در فرهنگ مردم تاجیک باشد محبت ایشان نسبت به نظم مرا به تعجب آورد. این محبت مردم مرا به شوق می آورد. وقتی که من به آموزش زبان تاجیکی پرداختم، علاقمندی شاعران تاجیک با جهان فارسی مرا به حیرت آورد. ما امریکایی ها از این فرهنگ و رسم و رسوم مردم تاجیک می توانیم بسیار چیزها آموزیم. شما نه تنها در قزاقستان بلکه در بسیار کشورهای دیگر کار و فعالیت کردید و مردم زیادی را دیدید. با عرف و عادتهای گوناگون شناس شده اید. به فکر شما مخصوصیت خلق تاجیک را باز در چه دیدن ممکن است؟ خیلی که من پیشتر گفتم شوق آنها به نظم و موسیقی تصویر نشونده است. این خصوصیت مردم تاجیک در هر قدم احساس شونده است. هر یک چاره‌بینی با شعر آغاز می شود. تمناها صدا می دهند و همچنین تاجیکان با تاریخ کهن خود با تاریخ بیش از 2000 ساله فرق می کنند. ما کوشش داریم که بهر نگهداری این فرهنگی بمانند امکانیت فراهم آوریم. از کشورهای سفر کرده و فعالیت داشته خاطرات فراموش نشدنی دارید؟ می توانید یک لحظه دشواری آن را حکایت کنید؟ البته خاطره های زیاد دارم، چون من مدتی 33 سال است به حیث دیپلمات فعالیت دارم. در این مدت در بسیار کشورها به مثل روسیه، چین، ژاپن بودم. هنگامی که در ژاپن بودم زمین لرزه به عمل آمد و صدمه رخ داده بود. هزاران آدمان جان دادند ولی هیچ کس نمی دانست موج رادیاسیا چقدر در کشور پهن خواهد شد. ما در چنین شرایط کار میکردیم تا به شریک‌های در ژاپن بوده خود کمک کنیم. این عملیات بود با نام تاماداچی، با زبان ژاپنی معنای دوست را دارد. نزدیک 1000 امریکایی بهر برطرف نمودن مشکلات موجوده که بعد از به وقوع آمدن فاجعه سر شده بود زحمت کشیدند و عاقبت ما توانستیم این مشکلی را برطرف سازیم. فعالیت در چنین شرایط برای من فراموش ناشدنی بود. باز خاطرات فراموش ناشدنی دیگر این از شرق دوری روسیه بود. طبیعت کامچاتکا، کوه‌ها، ولکان‌ها، ماهی‌هایی که در عین زمان نایابند مرا در حیرت گذاشت. شما از زمره شخصانی هستید که به مسائل فرهنگی توجه میکنید. مثلا در دایره یک لایحه برای پنجکینت قدیم مبلغ گذار شده بودید. توجه کردن به این موضوع برای یک سفیر از چی سرچشمه میگیرد؟ ما خزینه نه آنقدر کلانی داریم که برای لایحه های فرهنگی جدا شده است. علاقه با بسیار متخصصان این ساحه، چه گیولوگ، چه ارخئولوگ و چه تاریخ نگار ما همکاری داریم. 17 لایحه های گوناگون داریم، از جمله درباره پنجکینت قدیم که من شخصا اشتراکچی این لایحه بودم و این برای من مایه افتخار بود. این چنین لایحه ها برای سرعظم قلعه حصار نیز با تشبث ما عملی گشت. محض دوران کرونا ویروس بود که مشکل پیش آورد برای دیدن نمودن از این جایها، اما من فکر میکنم بهره شناسایی با فرهنگ باید این مقصدی در پیش گذاشته را عملی باید. زمان فعالیت شما به 30 سالگی مناسبت های دیپلماتی بین تاجیکستان و امریکا راست می آید. به فکر شما در مدت این 30 سال تاجیکستان خود را برای امریکا همچون چه کشوری معرفی کرد؟ ما بسیار لایحه ها داشتیم در مدت این 30 سال.
سیاست ما این نگهداری وحدت و استقلالیت تاجیکستان است. در ساحه‌های گوناگون از جمله امنیت، خواجگی قشلاق، طب و غیره مبلغ گذاری کردیم. آموزش زبان انگلیسی نیز یکی از وظیفه اساسی لایحه‌های ما بود. به نزدیکی در شهر پنجکین بودم. در آنجا با خوانندگانی که زبان انگلیسی را می‌آموزند شناس شدم. این بعد از دوره پاندمی بود. فکر می‌کنم خوانندگان نیز از دیدار یکدیگر خیلی شاد بودند، چون در وقت پاندمی آموزش آنها نیز قطع گردیده بود. برنامه‌ای که از روی آن به خوانندگان آموزش زبان انگلیسی براه مانده می شود اکسس نام دارد. این خیلی برنامه شوق‌آور می باشد که با آنها امکانیت فراهم می آورد تا اینکه در مدت 2 سال زبان انگلیسی را به پورگی از خود کنند. یعنی از لایحه‌های دیگری جالب این ساختمان پل دوستی میان افغانستان و تاجیکستان بود. در عموم 11 میلیون دلار برای گذراندن تست و تامین تجهیزات برای ساحه تندرستی در زمان کرونا ویروس مبلغ صرف کردیم. در آینده موضوع اساسی مناسبت‌های تاجیکستان و آمریکا را در چی می‌بینید؟ مناسبت‌های دیپلماتی در دایره چی موضوع‌های جریان خواهد گرفت؟ بجز از موضوع‌های ذکر شده در افغانستان همسایه با تاجیکستان حکومتی وضع شد. ما نقشه داریم در 2 ساله نوبتی 60 میلیون دلار را در نمودهای گوناگون یاری در سمت بخطری تاجیکستان صرف کنیم. به فکر من هم مردم تاجیک و هم مردم کشور ما صلح و آسایشتگی کشور خود را آرزو دارند. هیچ کس طلبگار اکستریمیسم نیست. همه می‌خواهند که عائله و فرزندانشان آسوده زندگی و کار و فعالیت نمایند. فعالیت من بدن است این حل این مسئله ها را فراگیر خواهد بود. من درباره حجم عمومی مبلغی 30 ساله گفتم، اما اگر مبلغ گذاری را از روی سال گوییم، سال قبلی در حجم 85 میلیون دلار به تاجیکستان کمک کرده بودیم. در سال آینده باشد مبلغ گذاری ما جهت دسترسی و پیشرفت ساحه‌های گوناگون باز هم زیادتر خواهد شد. موقع امریکا در مسئله افغانستان چگونه است؟ مثلا در وضع کنونی سفارت امریکا با سفارت افغانستان همکاری دارد؟ یکم این که امریکا تا حال طرفدار مردم افغان است، چون ما را تاریخ پیوندی می دهد. ما حاضر یاری بشردوستانه به خلق افغان رسانیده ایستاده ایم. 74 میلیون دلار رقم‌های آخرین بودند که من دیده بودم. این کمک به خلق افغان توسط تشکیلات‌های بین المللی یا اینکه خصوصی داده می شود و آن به طالبان نه به خلق رسانیده می شود. می خواهم تأکید کنم که امریکا یکی از دانارهای بزرگ چنین برنامه‌ها به شمار می رود و عین حال تشکیلات‌های زیادی ما در افغانستان فعالیت دارند. 40% کمکی که به خلق افغان رسانیده می شود از طرف ایالات متحده امریکا صورت می گیرد. از روی معلومات ما شما ولسپید سواری را بسیار دوست می دارید. در تاجیکستان هرچند جانبداران این نمودی ورزش زیاد هستند، اما شرایط برای ولسپیدرانی در دوشنبه نیست. آیا شما بعد آمدن به تاجیکستان از ولسپیدرانی دست کشیدید یا نه؟ متاسفانه برای ولسپیدرانی در تاجیکستان وقت خیلی کم است، لیکن من بعضی وقت با دوستان ولسپیدرانی می کنم، از جمله با کارمندان سفارت. بار ما به جانب حصار ولسپیدرانی کردیم، چون سفارت ما نیز در طرف غربی دوشنبه جایگیر است. شما پنجکینت کوهن را یادآوری کردید. من با همکاران به آنجا سفر کرده بودیم. از سرازم سرکرده تا پنجکینت کوهنه رفتیم و راه خیلی خوب بود و تقریباً 1 ساعت ولسپیدرانی نمودیم. دوستدارای تنیس هم در این برابر دوستداران تنیس هم در تاجیکستان خیلی زیادند. شما هم دوستدار تنیس بودید. در یگان بازی هایی که وابسته به تنیس می شود، مثلا کوبک پرزیدنت دایر به تنیس هست، نیت اشتراک کردن دارید؟ شما درست قید کردید. من تنیس را نیز به نهایت دوست می دارم. فکر می کنم این بهترین نمودی ورزش است، برای آن که این نوع ورزش انسان را وادار می کند تا حرکت کند. برای سلامتی فایده دارد. من خیلی خرسند شدم وقتی فهمیدم که بسیاری ها در کشور شما به تنیس شوق دارند. من به مسابقه های دایر به تنیس نیز
چون تماشابین می روم. زندگی نامه شما عجیب است. زندگی نامه شما بسیار عجیب است. مثلا شما در ولادیوستوک هم بودید. آنجا برای ما یک شهر قهرتون حساب می شود. تغییر اقلیم به شما تأثیر نمی رساند. به فکرم تولستوی گفته بود که انسان به همه چی عادت می کند. من هم گرمی و هم سردی را دوست می دارم. در تاجیکستان اقلیم خشک است، خیلی گرم، اما اقلیمش برای من موافق است. به من طبیعت تاجیکستان پسند است. کوههای شما هم در زمستان و هم در تابستان نظرربا است. ولادیوستوک باشد برای من شهری قهرتون حساب نمی شود. برای من از همه شهری خنک این نورسلطان بود. به یاد دارم که بنابر خنکی شدید در آنجا به مکتب رفتن را منع می کردند. اثرهای تولستوی از نویسنده معروف جهانی تولستوی یادآور شدید. در زندگی نامه شما آمده است اثرهای تولستوی را زیاد دوست می دارید. سرچشمه این محبت به اثرهای این نویسنده در چیست؟ از زمانی که به آموزش جدی زبان روسی پرداختم، طرز جمله بندی، تصویر تولستوی، ذخیره های بای لغوی و جمله سازی و مرا به خود جلب می کرد. او همیشه کوشش می کرد به خوانندگانش مهمی حیات امروزه را فهماند. یعنی می گفت گذشته این گذشته است، آینده باشد پیشگویی نشونده است. از این رو انسان برای امروز زندگی کند. تشکر برای صحبت آشکارا. به شما هم عرض سپاس می کنم. موفقیت و سلامتی تمنا دارم.